سلام علیکم. علیک السلام. چشمم روشن، حالتون چطوره؟ کاملا خوبم. از کجا میای؟ من خونه دوستم بودم، از همونجا اومدم. این ماشین مال خودتونه؟ آره، چطور؟ هیچی، همینجوری پرسیدم. راستش آبجی هیچ وقت با ماشین شرکت نیومده بود. این ماشین شرکت نیست، ماشین شخصی خودمه. زیباست، درست مثل خودتون. چقدر دیوونم. بیاین، بفرمایین داخل، بفرمایین. مونا کجاست؟ حتما تو مقرشه، مقر مولا تو مسجد، و آبجی هم تو آشپزخونه. آبجی چیه؟ سورپرایز. وای خیلی خوشگله. میدونی منم الان یادت بودم. ببین دیگه، دل به دل راه داره. تعارف نمی‌کنی بشینم؟ بفرما بشین. ببین امروز بدون غذا خوردن نمیذارم بری. باشه حالا بیا اینجا بشین. حالا چشاتو ببند. لطفا ببند دیگه. چی کار میکنی؟ حالا تو چشاتو ببند. چرا؟ ده تو ببند. ببند دیگه. باشه. کامل ببندی یا نباید چیزی ببینی. باشه؟ تقلبم نکن. حالا میتونی چشاتو باز کنی. این چیه؟ حلقه نامزدیمونه دیگه. آها، پس این سورپرایزت بود؟ این سورپرایز بوده؟ برنامه بازار که ریختین، اونم بدون من؟ ای بابا بیا اینجا کنارم. بیا دیگه. در واقع من و آصف ما دوتا میخوایم ازدواج کنیم. یهویی به من هیچی نگفتین. در واقع ما فقط برنامه‌شو داشتیم، ولی آصف امروز یهویی منم متعجب کرد. یهویی؟ 2 سال با هم دوستیم. راستشو بگم اگه بعد فوت همسرم تو کنارم نبودی من نمیتونستم کنار بیام. تو به هم امید به زندگی دادی و منو دوباره به سمت زندگی کشوندی و بالاخره ازدواج میکردیم. فکر کردم چرا زودتر نکنیم و میدونی که خیلی سورپرایز دوست دارم. آره میدونی.